قرآن کریم مکرر فرموده ایها الناس. ناس یعنی بشر. الان چقدر بشر در دنیا هست؟ میگن 8,000 میلیون یا کمی بیشتر، کم و بیش. یعنی این قرآن مال 8,000 میلیون امروز. پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله در قدیر مکرر فرمودن معاشر الناس. روز قدیر در خدمت پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله یه دونه غیر مسلمان بود اونجا، غیر مسلمان ظاهری، یعنی یه مسیحی بود، یه یهودی بود، یه مجوسی بود، یه مشرک بود، یه ملحد بود. نه، وقت پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله که میفرمان معاشر الناس یعنی چی؟ یعنی این فرمایشایی که میفرمان مال همینا که اصحابشونن هستن، اون رو مؤمنش یا منافقش مال فقط اینا نیست، مال کل بشر الناس. امیرالمومنین صلوات الله علیه تو نهج البلاغه، غیر نهج البلاغه مکرر هست الناس. حضرت زهرا صلوات الله و سلامه علیها در خطبه عظیمشون که در مسجد پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله فرمودن، تو مسجد پیغمبر خدا اون روز کی بود؟ فقط اصحاب پیغمبر بودن، حالا مؤمنش و منافقش. کفار ظاهری که نبودن. حضرت زهرا فرمودن الناس ایها الناس. یعنی چی اینا؟ الناس یعنی چی؟ یعنی این فرمایش ها ائمه دیگه هم علیهم السلام، امام حسن دارن، امام حسین دارن، ائمه دیگه تو کلماتشون اینا هست. یعنی اینا، این حرفا اینا مال همه بشره، یعنی باید به همه بشر برسد.